درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک بحث علمی اجتماعی راجع به یک بیماری به نام سندروم بچه‌شیعه می‌خوایم صحبت بکنیم، ببینیم که ریشه این بیماری کجاست و چه صدماتی به ما میزنه و به لحاظ علمی ببینیم که داستان این بیماری چی است. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان گرامی شما، به ویژه نوجوانان و جوانان ایران. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردین. ما میخوایم این موضوع رو مقدار بررسی کنیم، ببینیم که خب این تربیت دوران کودکی چه تأثیری داره در شکل گرفتن کلا ساختار فکری و شخصیت ما. اینو به صورت علمی از شما کمک بگیریم، به ما راهنمایی کنیم که متوجه بشیم واقعا ریشه این نوع مقدسگرایی یا مقدس معابی ها علیه سلام سازی ها کجاست واقعا، و این بعد بریم به کجا، بریم برگردیم به اجدادمون یا چیه قضیه، از کجا پیدا کنیم؟ ببینید همه چیز برمیگرده به پس از به دنیا آمدن، یعنی از شکم مادر خارج شدن، به دنیا آمدن که به راستی اون روزی هست که اون نطفه تشکیل شده. اما ما یه قرارداد بستیم با طبیعت، قرارداد ننوشته. اگر کودک انسانی با مغز کامل خودش به دنیا می اومد، مادر فوت میکرد، به خاطر زایمان از بین میرفت. یعنی امکان خارج شدن سر نوزاد از بدن مادر نبود به خاطر بزرگیش. بنابراین اون قرارداد چی هست؟ که کودک انسانی پس از 9 ماه به دنیا میاد، مغز رشد کامل خودش رو انجام نداده، اما پس از خارج شدن از شکم مادر رشد خودش رو انجام میده. زمانی که کودک نوزاد به دنیا میاد، بنابراین سیناپس ها شروع به شکل گرفتن میکنن. سیناپس یعنی چی؟ یعنی اینکه این سلول های عصبی مغز شروع میکنن به ریشه زدن و بر اساس پاسخ به محرکات بیرون، از جمله آموزش، از جمله سر و صدا. حتی ما در یک دنیای زندگی میکنیم که پر است از آشوب، دنیای پرآشوب هست، chaotic system. و بنابراین فکر نکنید که اون محرک ها تنها پدر هست یا مادر هست یا برادر هست یا اسباب بازی هست یا آموزگار هست. هزاران هزار محرک وجود داره. اینه واقعا تعریف دنیای پرآشوب. به همین دلیل گاهی اوقات ممکنه بینندگان شما بگن که چطوریه که من 2 پسرهام رو عین هم پرورش دادم، یکی خوب شده یکی بد. میخوام بهشون بگم که اصلا از کنترل شما خارج هست. به این اندازه اون محرک ها تعداد اونها بالاست. گفتم که دوران آبستنی انسان 9 ماه هست. حالا شما اگر به یک دلفین نگاه کنید 11 ماه هست و به خاطر ساختار آناتومیک بدن دلفین مادر مغز رشد بیشتری پیدا میکنه در اون نوزاد که هنوز نوزاد نیست، به دنیا نیامده، حالا میگم نوزاد. و به همین دلیل زمانی که به دنیا میاد به مراتب بیش از کودک انسانی تواناست. برای نمونه بلافاصله صحبت میکنه. ما اون زبان رو بلد نیستیم، اما همکاران ما اون رو مرتب ضبط میکنن، نوسانی استفاده میکنه و عجیب هست کودک پاسخ میده، چون در دوران آبستنی اون رو یاد گرفته. بارها در برنامه شما گفتم که صوت بسیار مؤثرتر در آب حرکت میکنه. اگر من به شما بگم افشین جان یک قطاری داره از 1-2 کیلومتری اینجا رد میشه، شما ممکنه بگید نه من چیزی نمیشنوم. اما اگر به شما بگم که گوشتون رو بگذارید روی زمین، میگید آره درسته، صدای قطار رو میشنوم، چون زمین چگالی بالاتری داره، نوسان رو مؤثرتر منتشر میکنه. بنابراین در طول این زمان دلفین مادر با اون نوزاد خودش در ارتباط هست، فرهنگ سازی میکنه و شنا کردن رو هم یاد گرفته و این سری توانایی های دیگه. یا اگر شما نگاه کنید به لاک‌پشت دریایی، لاک‌پشت دریایی پس از اینکه به دنیا میاد، یعنی وارد کره زمین ما خارج شده اومده بیرون، به قدری مستقل هست که زمانی که حتی حرکت میکنه به سوی اقیانوس، اینجا اونجا رو یک نگاهی میکنه، احتیاط میکنه،
شنا میکنه، میدونه کجا بایستی بره، در صورت که نه پدری هست نه مادری هست نه راه نمایی هست. یا شما نگاه کنید به زرافه، وقتی یه زرافه به دنیا میاد چند دقیقه بعد شروع میکنه به راه رفتن. یا این رو شما در گوزن هم میبینید، بسیاری از موجودات این رو شما میبینید. اما کودک انسانی بسیار ناتوان به دنیا میاد، نه توانایی راه رفتن رو داره نه کار دیگری از اون واقعا برمیاد، به قدری وابسته هست. از جمله مغز اون، یعنی تنها راه رفتن نیست، مغز این کودک هم احتیاج به رشد کردن داره، بیرون از شکم مادر تا مادر از بین نره. تا اونجایی که در نخستین سال زندگی حجم مغز کودک 2 برابر میشه، شده 2 برابر، و پس از اون بیشتر و بیشتر. کافیست بینندگان شما به این نمودار نگاه کنن که چگونه این مغز این کودک در این فاصله داره رشد میکنه. بنابراین فکر نکنید باسیدی منتظر 7 سالگی بود، منتظر 10 سالگی بود، 15 سالگی بود. نه، از همون روزی که به دنیا میاد این سیناپس ها تحت تاثیر محیط بیرون شکل میگیرن. حالا اگر شما در اونها خرافات رو بکنید، در اونها واقعا نگونبختی رو از هر زاویه‌ای که بخواید به اون نگاه کنید، یا تا تغذیه بد، موزیک بد، سر و صدای بد، به قدری عوامل زیاد هستن، این بیرون آمدن سخت میشه. شما اشاره کردی به برای نمونه آتئیست ها. ما آتئیست هایی داریم که زمانی که با اونها صحبت میکنید بوی اون واژه شیعه رو که شما از اون یاد کردید میده، یعنی فلانی علیه السلام، مانند فرض کنید چگوارا علیه السلام یا ماو علیه السلام. یعنی به قدری نفوذ کرده در اینها که تفاوتی میان اونها و خدا باوران متعصب واقعا نمیبینید. به این دلیل هست که این رسوبات به ناگاه بیرون میزنه، این رسوباتی که برمیگردن به دوران کودکی، و این کودکی که بر نمیگرده به 5 سالگی یا 4 سالگی، برمیگرده به زمانی که این مغز از شکم مادر خارج شده. و این رو من آوردم واسه بینندگان شما. ببینید این مغز انسان هست، یعنی جمجمه است. 1450 گرم مغز اون تو هست، 1450 گرم. اما میبینید که امکان نداره این بتونه از شکم مادر خارج بشه. بنابراین یادتون باشه یک قراردادی هست با طبیعت، یک جورایی با هم کنار اومدیم. نهنگ رو نگاه کنید، نهنگ بالای 2 سال میتونه دوران آبستنی باشه. 2 سال، یعنی 2 سال این مغز بیشتر و بیشتر رشد کرده. یا در مورد فیل زمانی که به دنیا میاد به مراتب بیشتر از کودک انسانی دارای نورون و سلولهای عصبی است، تا اونجایی که پس از مدتی حتی فیل به اصطلاح سالار، فیل یک جامعه قبیله مادر سالار هست و اون مادر بزرگ هدایت میکنه، که حتی مادر بزرگ اجازه نمیده به فیل مادر که کمک کنه به اون فیل واسه راه رفتن. مادر رو کنار میگذاره تا خود اون فیل خودش شروع کنه به راه رفتن، و میبینی که در فاصله کوتاه این کار رو انجام میده و چقدر که به آموزش سریع پاسخ میده. حالا برگردیم به کودک انسان. و این یک مشکل بسیار بزرگ در میهن ما ایجاد کرده و اصلا همین رژیم پادشاه فقید رو برباد داد. دشمنان ایران به این راز پی بردن و جاسوس‌های خودشون رو، حقه‌بازهای خودشون رو، حیله‌گران خودشون رو فرستادن به سراغ کودکان ما. کتاب‌های تعلیمات دینی در وزارت آموزش و پرورش، شما کافی است که به اونها نگاه کنید. بنابراین شما کودکی دارید در نظام پادشاهی 5-6 سالش هست، 7 سالش هست، 8 سالش هست، دارن توی مغز این میکنن ازدواج موقت رو، دارن توی مغز اون میکنن نقش امامان رو، نقش وحی رو، پیغمبر رو، خدا رو، یعنی چیزهایی که سرتاپا خرافات هستن، سرتاپا خرافات. و به همین دلیل زمانی که شما به این گاه به گاه به این تحلیلگران سیاسی مانند در تلویزیون های ایران نشنال یا اون یکی اینجا اونجا رو یوتیوب نگاه کنید، شما متوجه میشید که مهم نیست این طرف یا اون طرف، اما نقطه مشترک دارن و نقطه مشترک اونها اون تحجر فکری اونهاست. و واقعا این برمیگرده به این که هر دو
قربانی خرافات در دوران کودکی هستن. سپاس دکتر جان. بله اشاره کردیم به این موضوع، این که به هر حال این تربیت توی خانواده‌های ما اکثرا خب خانواده‌های مذهبی داشتیم دیگه توی ایران تحت تاثیر آخونده و اینا، و به هر حال این تربیت، یعنی اصلا تربیت توی خونه هنوز قبل از اینکه به مدرسه برسه، از اول یه علیه السلام وجود داره، یه معصومی وجود داره و این که اصلا نباید نمیدونم چیزی بگی راجع به این، یعنی پرسشگری وجود نداره در این خانواده. یعنی یه سری سوالات پاسخ مشخص و قطعی و قاطع داره و اصلا قابل دیگه بحث نیست، چون مثلا فلان پیغمبر امام اینا معصومن علیه السلام هستن و شما نمیتونی راجعش سوال کنی. این خدایی که اسلام تعریف میکنی چیز علیه السلام شما نمیتونی راجعش سوال کنی و این باعث میشه که همونجا بسته میشه این ذهن و بعد اون موقع میاد تو مدرسه این بچه 2 مرتبه همون الگوی غلط ادامه داده میشه، همون رشد میکنه و این باعث شکل گرفتن شخصیت میشه و این میشه که ما مثلا یه کمونیسم داریم که این کمونیسته خب بالاخره بر اساس باورهای کمونیسم بعد الان بی خدا باشه و قاعدتا هیچ باوری به هیچ چیز علیه السلامی نداره، ولی باز میبینیم که لنین براش میشه علیه السلام. شما اگه بگی لنین آدم کش بود میگه نه لنین اصلا انگار به شخصیتش داری توهین میکنی. اگه بگی استالین آدم کش بود انگار داری به شخصیتش توهین میکنی و رأی غیرتش هم باد میکنه و شروع میکنه دعوا کردن. میایم جلوتر، همینجوری حالا میایم جلوتر، مجاهد خلق، این مسعود رجبی و خانم مریم رجبی با این همه خرابکاری و جنایت و این همه واقعا گنده‌کاری که کردن، هیچ رهبر سیاسی نداری به اندازه این دوتا آدم خرابکاری کرده باشن. شما حالا برو به یه هوادار مجاهدین خلق بگو آقا اینا آدم خرابکاری هستن، میگن نه تو آدم عامل، اصلا عصبانی میشن، میخوان با دعوا کنن، میخوان یعنی بهت حمله میکنن، به اونجا میرسه. حتی دقیقاً مثل طرفداران خامنه‌ای که چماق میکشن رود، نزدیک به همون، یعنی اگه روشون میشد چماق هم میکشن رود. باز حالا میایم جلوتر، یعنی اینجا تموم نمیشه قضیه، میایم به طرفداران مصدق، میگیم آقا این مصدق مثلا این اشتباه انجام داده، میگن آقا یعنی دعوای شخصی میشه، انگار داری به شخصیت اون آدم توهین میکنی وقتی که داری مثلا مصدق رو نقد میکنی. میایم جلوتر، فرقی نمیکنه، میرسیم به رضا شاه، محمد رضا شاه، میگه آقا رضا شاه مثلا فلان جا اشتباه کرد یا محمد رضا شاه فلان جا اشتباه کرد، اشتباهات زیادی هم که محمد رضا شاه که پر از اشتباهه کارنامه سیاسیش. هر کدوم از این اشتباهات رو میگی مثل اینکه داری به شخصیت اون طرفدار توهین میکنی و این چون علیه السلام شده، حالا یعنی اون علیه السلام محمد و علی رفته کنار، اینا جاشو گرفته. و من فکر کردم که این حالا به ذات، ما چون قبلا با هم برنامه داشتیم، ربطی به ذات و ژن و این چیزا نداره، این یه چیزی تربیتیه و این من احساس کردم که ریشش برمیگرده به همون تربیت دوران خردسالی، یعنی هم موقع که مغز ما داره رشد میکنه این سیناپس‌های غلط درست میشه و زمانی که ما، حالا این اگه من اشتباه میگم شما بگین درستش کنین، به نظر من وقتی ما آگاه میشیم به این مشکلی که داریم، وقتی میفهمیم که آقا ما یه همچین عارضه‌ای داریم و بعد اون موقع سعی میکنیم خودمون رو درست کنیم، خودمون فکرامون رو بازبینی کنیم و اونجا مشکل حل میشه. آیا این راه حل درستی است که ما فقط آگاه بشیم به اینکه ما میتونیم همچین مشکلی داشته باشیم؟ دقیقاً راز پیروزی ما در آگاهی هست. اینه که من بارها در برنامه شما گفتم که دست از سر ذات برداریم. این بهانه خوبی شده که نه آقا این در ذات ماست، این در سرشت ماست. و ببینید زمانی که شما میرید سراغ مغز، در هیچ جای خاصی در مغز شما شخصیت شما نیست. در هیچ جای خاصی در مغز شما سلول‌های مسئول کفر و ایمان شما نیستن که اگر اینها فعال شدن شما کافر میشید، اگر اونها فعال شدن شما مؤمن میشید، اگر اینها فعال شدن شما فرهیخته میشید، اگر اونها فعال شدن شما ستمگر میشید. این بحث بسیار مهم هست و کار داده دست هم میهنان ما به قدری در این دام افتادن که حاضر نیستن با اون خداحافظی کنن. که آخه یک بار این رو واقعا برای همیشه آویزه گوش خودمون بکنیم که رفتارهای انسان رنگ مو نیستن، رنگ پوست شما نیستن، رنگ چشم شما نیستن. ببینید گروه خونی شما میتونه آ باشه، ب باشه، آب باشه، اینها ژنتیک هست.
و اون ژن‌ها شناسایی شدن، یا در یک جای خاصی اون فیزیک بدن شما سلول‌های مسئول اون هستن. اما زمانی که به تصمیم گیری میرسه تمام مغز شما فعال هست، کانکت، میان تمام اونها ارتباط برقرار میشه، نه اینکه اینجا و اونجا. و این یک مقدار برمیگرده به سوء تفسیرهایی که در مورد mRNA شده، فانکشنال mRNA، یعنی مطالعات و پژوهشنامه هایی که روشمندی اونها دچار خطا و اشتباه هستن و این ایده رو به برخی ها داده که این جای مغز تو چون فعال شده تو کافر هستی، یا ما در مغز خودمون جایگاهی داریم برای ایمان به خدا. این رو هم حتی اینها رو هم میگن. نه، اول ذات و سرشت هیچ واقعیت ژنتیک نداره و بعد زمانی که مغز شما از شکم مادر خارج شده، این مغز در معرض محرک‌های بیرون قرار میگیره، یعنی از کنترل مادر خارج میشه، از یک دنیا وارد یک دنیای دیگه میشه و الان آماده به پرورش هست. و افشین جان، تا اونجا این آگاهی مهم هست که اگر اون نوزاد رو از زبان محروم کنید، زبان یعنی هیچ زبانی بلد نباشه، در فاصله کوتاهی خواهد مرد، یعنی توانایی زندگی کردن رو هم نداره، اما اون زبان رو هم ما بایستی یاد بگیریم. حالا گفتم زبان، یه مثال میزنم شاید درکش رو راحت تر کنه برای هم میهنانمون. شما دیدید که در یک خانواده اصفهانی همه به لهجه بسیار شیرین و زیبای اصفهانی صحبت میکنن، حتی اون بچه‌ای که تازه به سخن آمده. آیا شما میتونید بگید که این لهجه اصفهانی ژنتیک است؟ اگر ژنتیک نیست، چطوریه که حتی این بچه تازه به زبان آمده هم با لهجه اصفهانی صحبت میکنه؟ آخه با این استدلال ها که نمیشه گفت چیزی ژنتیک هست. چه ارتباطی میان لهجه است و ژنتیک؟ گرچه در تمام اون خانواده و در تمام اون روستا و در تمام اون استان همه با اون لهجه صحبت میکنن، چون همه دارن با اون لهجه صحبت میکنن، این دلیل بر ارثی بودنش نیست. اینها رو آموختن. حالا شما همون کودک اصفهانی رو ببرید در گیلان، اونجا بزرگش کنید، با لهجه گیلانی صحبت میکنه. و باز گفتم که مرتبا نرید سراغ این مثال ها که من 2 برادر رو دیدم که عین هم بزرگ شدن، یا 2 فلانی دیدم عین هم بزرگ شدن. شما فکر میکنید که عین هم بزرگ شدن. حتی یک حادثه کوچک میتونه همه چیز رو به هم بریزه. اما تنها راه مبارزه با این رسوبات که به ناگاه بیرون میزنه، همونطور که خود شما فرمودید، یک نفر در راست هست، یک نفر در چپ، یک نفر شریک هست، یک نفر سلطنت طلب، اما میبینید که همه یک نقطه مشترک دارن: این فحاشی، این حمله های شخصی که برمیگرده واقعا به اون واژه خوبی که شما از اون استفاده کرد، اون حالت شیعه یا این علیه السلام ها. یعنی حالا مهم نیست که شما امام هستید یا شما چگوارا هستید، واسه هر دوی شما این واژه رو استفاده میکنن عملا در عمل. و این واقعا برمیگرده به اون دوران کودکی ما و صده هاست و قرن هاست که ما در این دام هستیم. ببینید آخوندها به این راست پی بردن و به همین دلیل میخوان که شما بچه هاتون رو تحویل اونها بدید در مساجد. خاخام ها به اونها پی بردن. خاخام ها از هم میهنان یهودی ما میخوان که هرچه زودتر کودکان رو در اختیار اونها قرار بدن، آموزش مذهبی اونها رو. بنابراین زمانی که این خرافات در مغز اونها میره، بیرون بیا نیست. گرچه مهندس شده، گرچه دکتر شده، گرچه وکیل شده، بیرون بیا نیست. به خاطر اینکه این مغز ناتوان به دنیا آمده، حجم پایین، اما قرار هست که در 1 سال حجم خودش رو 2 برابر کنه و به محرک های بیرون پاسخ بده. حالا محرک بیرون چی هست؟ یک خاخام هست، یک کشیش هست، یک آخوند هست، یک آتئیست هست، یک کمونیست هست، کمونیست های 2 آتشه متعصب، یک مائویست هست. اینه که شما میبینید که برای نمونه واقعا جای حیرت داره که در زمان خودکشی 57 اصلا ما مائویست داشتیم. آخه مائو چه ربطی به ما داشت؟ یا افشین جان، من حتی این رو شنیدم، انور خوجه، یعنی یک آدم بی سوادی که توی یک دهکورکی یک جای یک کارهایی داره انجام میده، این قهرمان بوده، پوسترهاشو در خانه داشتن. این نشون میده که دشمنان ایران به این راست پی بردن، سرمایه گذاری روی کودکان.
حالا شما نگاه کنید که چقدر این مسئله آموزش مهم هست و اینکه ما دست از سر این ژن و ذات و سرش برداریم. شما اگر تشریف ببرید به نروژ یا تشریف ببرید به فنلاند یا به سوئد، همین بچه‌های پاکستانی که اونجا رشد کردن، اگر یکی از اونها رو پیدا کردید که حاضر باشه سر کسی رو از تن جدا کنه، اگر هم پیدا کردید اونی هست که در یک خانواده رشد کرده در همون کشور که پدر و مادر همونطور داعش باقی موندن، با تقلب پناهندگی گرفتن. حالا شما تشریف ببرید به خود پاکستان، 2 تا کوکاکولا بدید 100 نفر کاندید میشه که برای شما سر ببرن. این بچه‌هایی که بمب به خودشون میبندن به خاطر اینکه همه در دوران کودکی است که خرافات به سراغ اونها رفته یا دشمن به سراغ اونها رفته. حالا جای دور نرید، در خود ایالات متحده آمریکا شما نگاه کنید به جورج بوش پسر، به قدر این آدم خرافاتی هست که رقابت میکنه با آخوندها، اما شده رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا. بیرون بیا نیست، دنیا رو دیده، با این فضانوردها در ارتباط بوده، دانشمندان همینطور، سیاستمدارها، رئیس جمهورها، اما هیچ تفاوت نمیکنه. زمانی که صحبت میکنه شما یک آدم کاملا بی سواد و بی شعور میبینید و بی خود نیست که خاورمیانه رو به آتش کشید. این برمیگرده به اون خرافاتی رو که در مغز این آدم کرده بوده. یعنی شما همه جا واقعا نمونه‌های اون رو شما میتونید ببینید در تایید فرمایشات شما. بله خواهش می‌کنم. مثلا فرض کنید که ما بیایم الان یک نوزاد آفریقایی سیاه‌پوست از توی این قبیله‌های که مثل خیلی دوران عصر حجر زندگی میکنن بعضیشون، از اونجا برداریم ببریم تو نروژ بزرگش کنیم این نوزادو، خب این تبدیل میشه به این نروژی. این دیگه یعنی دیگه نمیشه مثل اون قبیلش، اونجوری زندگی نمیکنه. یا اینکه فرض کنید یه نوزاد نروژی رو ببریم تو کراچی پاکستان، بدیم این آخوندهای اسلامی بزرگش بکنن، مطمئنا این آدم هم بعداً 2 روز دیگه میاد بمب خودش حاضر میشه بمب خودش ببنده بره آدما رو منفجر کنه. ربطی به رنگ پوستش ژنش نداره. و میخوام ببینم که چی میشه که این میشه بخشی از شخصیت آدما. یعنی من دیدم آدمایی به یک کسی اعتقاد دارن، حالا یا با مصدق یا با محمد رضا شاه فرقی نمیکنه، یا به خامنه ای یا به مسعود رجبی. وقتی که میای اون آدما رو میبری زیر سوال، اینا بهت حمله میکنن، یعنی فیزیکی میخوان اصلا به صدمه بزنن، مثل اینکه داری بهشون توهین، مثل اینکه داری تنشون زخم میکنی، میخوان ازت دفاع بکنن. این یعنی این واقعا چجوری میشه که این علیه سلامه میشه بخشی از شخصیت آدما؟ آیا راهی داره؟ راه درمانش چیه؟ چه کار کرد با این آدما؟ راه درمان فرهنگ سازی است، راه درمان آگاهی است. به خاطر همین هست که امروز ما اینقدر به خاطر نوجوانان ایران سربلند هستیم. نوجوانان ایران، دختر خانم‌های ایران ما رو سرافراز کردن. ما امروز با افتخار، با سربلندی در خیابون‌های اروپا و امریکا راه میریم. به خاطر 2 سال گذشته ما رو به راستی سربلند کردن. چرا؟ چون اونها پناه بردن به آگاهی. اونها پناه نبردن به ایران اینترنشنال. اونها پناه نبردن به این رسانه‌هایی که سر تا پاشون قلابی هست. اونها پناه نبردن به این اپوزیسیون صادراتی، به این اپوزیسیون ساختگی، به این تحلیلگران آبکی به قول شما. اونها پناه بردن به آگاهی به لطف اینترنت. یعنی خودشون رو در معرض اینترنت قرار دادن و سبک سنگین کردن. همه چیز رو به چالش کشیدن، خودشون رو، دور و بر خودشون رو. اینجاست که شما زمانی که با جوانان ایران صحبت میکنید حظ میکنید و اینه که آینده ایران درخشان هست. ما بایستی پشت سر جوانان ایران باشیم و مرتب تولید فرهنگ کنیم، مرتب تولید آگاهی کنیم. و یادتون هم باشه افشین جون، درسته که مغز ما 2 برابر و بیشتر و بیشتر میشه، بزرگ میشه 1450 گرم، اما هنوز هم هیچی نیست. ما نیازمند به مغزی هستیم به اندازه این اتاق من، به اندازه استودیو شما، اما چون امکان پذیر نیست، مغزی راحل در طول فرگشت پیدا کرده. برای اینکه هزینه کمتری رو مصرف بکنه غربال میکنه. پیش از اینم در برنامه شما گفتم، تکرار میکنم، شاید بد نباشه تکرارش. ببینید شما زمانی که دارید از خانه خودتون میرید به خانه دوستتون،
شما دقیقا نمیدونید که تک تک درخت ها کجا هستن، تک تک ماشین ها دقیقا کجا هستن. مثل یک کامپیوتر نمیدونید، یک حدسی میزنید. چون اگر قرار بود همه چیز رو بدونید، از همه چیز عکس برداری کنید، در مغز شما به اندازه کافی حافظه نداره. یعنی شما نیازمند به حافظه بیشتر هستید. اما کامپیوتر نه. اگر شما برید به سراغ کامپیوتر، فیلمی رو ضبط بکنید و دوباره پخش کنید، تمام تصاویر رو دقیقاً به شما نشون میده. اما اگر در همین فاصله که من و شما گفتگویی با هم داشتیم، بینندگان شما تمام جملات من رو دقیقاً، ردیف بندی واژه های من رو به یاد نخواهند داشت، اما پیام من رو به یاد خواهند داشت. چون مغز شما میاد و حذف میکنه اضافه ها رو، چون جا نیست واسش، جا نیست واسه اونها. حالا در دوران کودکی هم همینطور است. این مغز داره به شدت تولید سیناپس میکنه، داره شاخه میزنه با همون سیستم فرکتال. در یک مقیاس کمتری شاخه ها خودشون رو تکرار میکنن. این در پاسخ به محرک های بیرون هست و به لطف اون محرک ها یک الگوهایی رو ایجاد میکنه. این الگوها دقیق نیستن، اما یک الگوهایی رو ایجاد میکنه و بعداً در آینده بر اساس اون الگوهای تازه رو تفسیر میکنه. متوجه میشید؟ یک الگوهای الان ایجاد شدن. ببینید فرض کنید در این الگو میگه که شما اگر روزی 7-8 بار دو لاو راست بشید جلوی دیوار ندبه، این دعای شما برآورده میشه. اما اگر خوب نکردید و اینجاش غلط بود و اینطوری برآورده نمیشه. این رفته در مغز این آدم. اون جزئیات دیگه یادش نیست، مثل کامپیوتر. حالا این آدم میره دانشگاه، آدم نویسنده قهاری میشه، شاعر بزرگی میشه، مهندسی میشه. اما زمانی که نیازمند به این هست که تفسیر تازه رو انجام بده، چه بسا که اون الگوهای دوره کودکی سر و کله‌شون پیدا میشه و بر اساس اون الگوها تازه ها رو، داده های تازه رو تفسیر میکنه و کار میده دستش. بنابراین میاد سراغ شما، میگه که شما کافر هست و بایستی که به شما حمله کنن، بایستی دست پای شما رو قطع کرد. برای که اینا مرتب نوشته شده دیگه در ادیان ابراهیمی. اینها میاد به سراغ اونها، اون خشونت رو شما در اونها میبینید، یا اون علیه السلام رو. نه، مگه ممکنه که بزرگ من اشتباه پذیر باشه؟ امکان نداره. مگه مائو خطا میکنه؟ مگه امکان داره که لنین اشتباه کنه؟ مگر ممکنه که مصدق اینجا رو اشتباه رفته باشه؟ امکان نداره. یعنی همه چیز برای اونها مقدس میشن. چرا؟ چون الگوی تقدیس در کودکی در ذهنمون رفته. حالا کودکی چه زمانی است؟ زمانی که شما از شکم مادر خارج شدید. بنابراین منتظر نباشید 10-15 سالگی، 18 سالگی. اینه که شما میبینید. واقعا شما نگاه کنید به همین رادیوهای لس آنجلس، در یکی از اونها به ویژه یک آدمی هست که شما ببینید با تمام ادعاهایی که داره به ناگاه این رسوبات مذهبی میزنه بیرون. یا شما نگاه کنید به اون در یوتیوب آتئیست ها، یکو شما ببینید این رسوبات میزنه بیرون. و خب شاید هم بسیاری از اونها صادراتی هستن و چون صادراتی هستن، یک راه شناسایی اونها اصلا همین هست که گرچه ادعایی میکنن، اما این رسوبات دیر یا زود خودشون رو نشون میدن. من حالا میخوام یه اشاره بکنم به شما اشاره کردم به نسل جوان. میخوام بگم که ما واقعا این نسل جوان رو مدیون پدر مادرهایی هستیم که مذهب زده نبودن و بچه هاشون رو گذاشتن که سوال کنن. دقیقا. یعنی پدر مادر آیدا آقا فضلی رو اینجوری بار آوردن که انقدر شجاع و قهرمان بود، یا نیکا شاکرم. اینا رو داریم میبینیم که هر از گاهی میان تو اینستاگرام این ورانور چیزایی مینویسن، میبینیم که چه پدر مادرهایی بودن که این بچه‌ها رو اینجوری بار آوردن. و این حالا من دلیل اینکه اسم این بیماری رو گذاشتم سندروم بچه شیعه، بخاطر اینکه بچه شیعه یاد میگیره که چیزی مقدسه و وقتی که چیز مقدس میشه دیگه این اندیشه سنجشگرش خاموش میشه، دیگه سوال نمیکنه و بلافاصله جواب داره برای هر چیزی، برای یه چیز امر مقدسی جواب داره. و در ضمن راجع به تقدس هم اینم بگیم که بعضی از دوستان فکر میکنن که نه یه سری چیزا مقدس. ببینید چیزی که بی ارزشه بهش ارزش تقلبی داده میشه، این میشه مقدس. وگرنه خب
جان مقدس، یعنی جان عزیزه، عشق عزیزه، ما دیگه اصلا احتیاجی نداره، خودش ارزش داره، نیاز نداره که شما واسش ارزش بسازی. ولی یه تیکه کاغذی که روش نوشته الله ارزشی نداره، شما باور کردی که این ارزش داره به خاطر همون مسائل تقدس، یعنی همون تقدس، یعنی این یا یه صلیب دو تا چوب رو هم دیگه گذاشتن میگن این مقدس. خب چرا؟ چون باز مرتبه برمیگرده به همون باورهای مذهبی و مقدس سازی. و بعد هم یکی از چیزایی ما یه برنامه‌ای داشتیم با هم، خرد جمعی، خاطرتون باشه، و راجع به این صحبت کردیم که چجوری حیوانات با همدیگه یه دفعه کاری انجام میدن. انسان هم همینجوری هن. یعنی از خرد همدیگه وام میگیرن و اون موقع مغز بزرگتری درست میشه و اون موقع جامعه‌ای که اینجوری به هم وصل، متصل باشه، با عشق و علاقه دستش تو دست هم باشه، میتونه تصمیمای بهتری بگیره، میتونه اون جامعه بهتر پیشرفت بکنه، بهتر رشد بکنه. اینم میتونه درست باشه. این ما قبلا راجبش صحبت کردیم، به اینجا نرسید البته. بله بهش در واژه بیولوژیتون از سوارم اینتلیجنس. بله. شما نمیدونم، فکر کنم هنوز بذارید ببینم دارم اینجا که یادآوری باشه برای مثل این پرواز پرندگان. بله بله. مثل صبر کنید خوب شد اینجا بود، ببخشید وقتتونم دارم میگیرم. نه اختیار دارین. اون زنبورها و اینا بودن. بله. بله. این پرنده ها رو نگاه کنید. بله. اینها کوچولو هستن. بله. خیلی کوچولو هستن. اینقدر. سار میگیم تو فارسی، تو انگلیسی این استرلینگ بهش میگن، تو انگلیسی استرلینگ. دقیقاً. استرلینگ. بله. و اینها وقتی که شاهین اینها رو میبینه، شاهین وحشت میکنه، چون فکر میکنه یک پرنده غولاسا در هواست. اینها به لطف خرد فردی به خرد جمعی دست پیدا کرده. حالا اگر مرکز فرماندهی داشتن، یکی اون وسط نشسته بود میگفت تو اینجا برو، تو اونجا برو، همه میخورن توی هم دیگه. دلیل اینکه توی هم نمیخورن اینه که فرماندهی مرکزی ندارن. خیلی جالب هست. حالا نگاه کنید، در میکروب هم هست. اینو شما یعنی یه الگوی رفتاریه که هر کدوم به طور فردی و مجزا همون کارو دارن انجام میدن. بله. ببینید اینو نگاه کنید، خیلی زیباست. بله. اینا میلیون ها میکروب هستن. تک تک این میکروبا این همن، اما دست به دست هم به غذا رسیدن. دست همدیگه رو گرفتن، رسیدن به غذا و بعد این غذا رو با هم تقسیم میکنن. یعنی خرد جمعی به لطف خرد فردی. و این خرد فردی نیازمند به آگاهی است. یعنی نفر بعدی به قبلی آگاهی میده، همین، به همین سادگی. و اون نفر به نفر بعدی. یک مثال میذارم در مورد انسان. شما دیدید گاهی اوقات در سر چهارراه این چراغ قرمز میسوزه یا برق قطع میشه. خب دو تا پلیس میارن که این شروع به ترافیک رو کنترل کنن. میبینید که تمام ترافیک رو به هم میزنن. آقای پلیس مثلا میگه شما بیا، شما اون یکی نه، تو نه. یا اصلا ترافیک واقعا زمانی بد میشه که این پلیس‌ها از راه میرسن. حالا شما این دو تا پلیس‌ها رو بذارید بیرون، بگید آقا نخواستیم شما رو، برید. چرا قرمز هم نیست. خود مردم میبینید که با نظم، اول تو میری بعد من میرم، بعد تو میری بعد من میرم، مرتب شما شاهد اون هست. یعنی زمانی که خود مردم وارد عمل میشن، به لطف خرد فردی اون خرد جمعی رو اجرا میکنن. به شرطی اون فرهنگه باشه که هر کسی اون صاحب اون خرد فردی باشه واقعا. یعنی احترام به خود، ایمان به خود. اینقدر دنبال علیه السلام نگردید. بارها گفتم این ترکیب رو که من هم پاره تن ایرانم، که من هم کسی هستم. و این رو واسه واقعا جوانان ایران بدونن که هیچ کسی باهوشتر از شما نیست. همه شما باهوش هستید، اما با هوش‌های متفاوت دارید. واسه ببینید که شما، قابلیت‌های شما در چه شرایطی متبلور میشه. همه ما توانا هستیم، همه ما هوشمند هستیم، اما همه ما قرار نیست که عین هم هوشمند باشیم، عین هم شبیه به هم بشیم. شما خانم سیمون بایلز رو دارید، یک خانم 4 فوت خورده، شد قهرمان ورزش امریکا، از همه بیشتر مطرح هست، همه رو زد کنار، اون 2 متریا رو. به خاطر اینکه خودش رو در این دنیای ژیمناستیک شکوفا کرد. خب اگر این خانم میگفت نه من الا بلا بازی بسکتبالیست بشم، خب هیچ جایی نداشت. یا من بازی شناگر باشم. اما واسه همه واقعا جایی هست. همه ما توانا هستیم، همه ما قابلیت هایی رو داریم و این قابلیت ها و این توانایی ها روی خود ما استوار شده. روی خودمون باستی حساب کنیم. و واقعا اینجاست که میبینید آینده ایران درخشان هست.
این من رو یاد رنسانس میگذاره. اجازه بدید سریع اگر وقت شما رو زیاد نگیرم یک توضیح بدم. لذت میبریم همیشه صحبتشون. بله. ببینید ما در ایتالیا هستیم، در شهری هستیم به نام فلورانس. اروپا غرق در قرون وسطا، سده‌های میانه است، دوران تاریکی است. یعنی دقیقاً عین ایران ماست. آخوندها سر کار هستند، آخوندهای متعصب کاتولیک و قدرتمند هستند. آتش میزنند، پوست بلند رو میکنند، دار میزنند مرتب، جوانها رو دار میزنند، دانشمندا رو دار میزنند، همه جا تاریک است و صبح تا شب بازی عزاداری کنید. اصلا خوشحال کردن ممنوع هست. این ایران ما، واقعا این ایران ماست. به ناگاه شما ببینید که از این لجنزار در شهری به نام فلورانس یک خانواده‌ای به نام مدیچی، اینها شروع میکنن کتاب‌ها رو اینجا اونجا پیدا کردن و در اختیار مردم قرار دادن. در اون زمان کتابخانه‌ای نیست، اینها میشن کتابخونه. در اون زمان موزه‌ای نیست، اینها میشن موزه. میگن بیاید خونه ما نگاه کنید. و اینجا اونجا آدم‌ها رو دعوت میکنن، آدم‌های فریختر رو که شما بعضی از اونها رو شنیدید: دوناتلو، بوتیچلی، لئوناردو، میکلانژ، رافائل. یکی دوتا نیستن، در زمینه‌های متفاوت. اینها وارد فلورانس میشن، مهندسین بزرگ، و اون پروژه بزرگ که اون گنبد بزرگ رو بسازن در فلورانس. و اینها شروع میکنن انسان رو بزرگ کردن که نه، خود ما هم آدم هستیم، ما حق حیات داریم، ما حق زندگی داریم، اما نیازمند به آگاهی هستیم. یعنی مدیچی متوجه این راز شد و این خانواده بزرگ که راز پیروزی ما در آگاهی دادن هست. دقیقاً همین جمله شما افشین گرامی، همین جمله شما من رو یاد مدیچی انداخت. ما نیازمند به آگاهی دادن هستیم و تا اونجایی که دنیای ما رو دگرگون کرد، اصلا تمام این پیشرفت‌های ما به لطف این پدیده هاست. رنسانس هست، تولدی دوباره. یعنی آخوندهای زمان سعی کردن ارتباط اروپا و یونان رو قطع کنن. این دوران صدای میانه به این معناست، میان یونان هست و دنیای امروز. حالا شما سری میزنید به دنیای یونان، میبینید که مردم برهنه هستن، برای کسی هم مهم نیست. مراسم المپیک برگزار میشه، زیباترین مجسمه های ما از اون دوران هست. وارد فلسفه میشید، آکادمی های متعدد، چقدر که دانش آموختن اهمیت داره، چه فیلسوفانی، چه نویسندگانی، چه شاعرانی. اصلا فوق العاده است تولید علم و فرهنگ در این دوران. اما به ناگاه قطع میشه. حدود 400 سال پس از میلاد مسیح روم از بین رفته، یونان از بین رفته، این ایران ما آخوندها سر کار هستن و اینها نمیخوان که شما آشنا بشید با دوران گذشته. اینها نمیخوان که شما بدونید هومر چه کسی است، اون رو نخونید، انجیل رو بخونید. اونها نمیخوان که شما آشنا بشید با مجسمه سازان بزرگ یونان یا با المپیک، این مسابقات ورزشی اون زمان. نه، المپیک برای بدن سازی است. بدن فقط بدن عیسی است، زن فقط مریم است. این ایران ما، این ایران ما. اما چرا رنسانس واقعا موفق شد؟ چون همون دوران تاریکی در اون لجنزار به خاطر فشار زیاد یه عده خودشون رفتن دنبال خودآگاهی. یعنی دقیقاً این ایران ما، مثل نوجوانان ما، و به ناگاه اون انفجار بزرگ صورت گرفت. اینه که من واقعا در مورد ایران بسیار امیدوار هستم. بنابراین یکی خرد فردی و خرد جمعی، یکی نوجوانان ما، جوانان ما که این رسانه ها رو گوش نمی کنن. خوشبختانه هیچ رهبر اپوزیسیونی پایگاهی در میان اونها نداره، دیگه فریب نمیخورن و تعداد اونها بالاست. اگر ما این ارتباط خودمون رو با اونها حفظ بکنیم، واقعا به اونها بگیم که از صمیم دل شما موجب سرفرازی ما هستید، موجب سربلندی ما رو فراهم کردید، واقعا ما پیروز خواهیم شد. ما راحت پیروز خواهیم شد، چون پیروزی ما در گروه یک اعتصاب بزرگ است. اما مانند این پرندگان، دیدید چطوری این پرنده ها شاهین رو به وحشت انداختن، عقاب رو به وحشت انداختن، یا این ساردین ها دور هم با این سوارم اینتلیجنس جمع میشن و نهنگ رو به وحشت میاندازن. نهنگ فرار میکنه از دست اونها، نمیدونه که اینا ساردین های کوچک هستن. ما هم اگر با هم دیگه باشیم هیچ نیروی سرکوبگری در تهران نمیتونه حریف شما بشه. اگر شما این جمعیت بزرگ که افشین گرامی واقعا پایه‌گذار اوست به سوی بیت ضحاک حرکت کنید،
هیچ قدرتی نمیتونه جلوی شما رو بگیره. یک چیز عجیب و غریب در این سوارم اینتلیجنس هست. حالا سوای این که انسان به مراتب فراتر از یک پرنده میتونه بره به لطف مغز خودش. انسان به مراتب بیشتر از یک ساردین میتونه بره. آخه ما چه چیز ما کمتر از یک ساردین هست؟ کمتر از یک سار هست. اما نه تنها ما میتونیم به پای سار برسیم در این مورد، میتونیم از اونها هم جلوتر بزنیم. به لطف هم‌آوایی، به لطف همدلی، به لطف همپیمانی که همه و همه واقعا برمیگرده به فرهنگ. و ما یک سعادت بزرگ داریم، با این تمام میکنم. بارها گفتم این کره زمین ما این سعادت رو داشت که با دو فرهنگ استثنایی آشنا بشه. یکی فرهنگ مصر باستان هست که اصلا واقعا بی‌نظیر هست و یکی فرهنگ ایران باستان هست. و ما امیدوار هستم که همون کاری که در فلورانس صورت گرفت ما هم بتونیم پلی بزنیم به این فرهنگ، اما چشم به آینده و علم مدرن. بله، من فقط برای تکمیل صحبت‌های شما و نتیجه گیری از کل این مبحثی که با هم صحبت کردیم راجبش، دو تا نکته رو می‌خواستم بگم. یکی این که این فرهنگ ایران، حالا من فرهنگ مصر رو خیلی نمیشناسم، ولی فرهنگ ایران یه برجستگی خیلی مهم داره و اون اینه که به انسان ارزش میده. میگه آقا تو ارزش داری، تو خودت شاه شاهانی، تو خودت باید تصمیم بگیری، تو تصمیم گیری و از کف میاد به بالا. جامعه اینجوری ساخته میشه برای اینکه تو خودت مسئولی و ارزش داری، ارزش زندگی و این به هر حال و بعد خودت راهتو پیدا بکنی. و این مسئله، حالا برگردیم به بحثمون، سندروم بچه‌شیه، دلیل اینکه من مطرح کردم برای اینکه من دیدم که ببینید اقشار مختلف جامعه، من میبینم فعالان سیاسی انرژی میذارن، دارن انرژی صرف میکنن، این انرژی ارزش داره، ولی به خاطر اینکه به نظر من به اون بیماری سندروم بچه‌شیه مبتلا هستن، باور ندارن به این ارزش انرژیشون که این و همینجوری یعنی حاضرن برن اینو هدر بدن، برن تو راهروهای کنگره و سنا همینجوری راه برن الکی رزولوشنی پس بکنن بدون اینکه به نتیجهش فکر بکنن، بدون اینکه اصلا برن دنبال اینکه ببینن نتیجه این کارشون، این زحمتشون چی شد، این وقتی که گذاشتن چی شد، به کجا رسید. خب این سندروم بچه‌شیه است. این سندروم بچه‌شیه میاد جلوی این اندیشه سنجشگر، جلوی این خردورزی رو میگیره به نظر من. و اگر ما آگاه بشیم به ابتلا به این بیماری، ما میتونیم خودمون نجات بدیم. ما موقع اندیشه سنجشگر رو میتونیم فعال بکنیم و بریم به طرف اینکه دست به دست هم بدیم و کشورمون آزاد کنیم. اگه صحبت پایانی داریم گوش میدیم به صحبتاتون دکتر جان. نه سخن پایان شما اصلا حرف نداشت. سپاسگزارم. مگه میشه چیزی گفت؟ سپاسگزارم. پس سایی داری بدرود.